تخت جمشید، پایتخت باستانی امپراتوری ایران، نماد فرهنگ و تمدن ایران و مظهر شکوه و عظمتی که ساکنان ایران زمین به اون افتخار می‌کنند. منم شاه شاهان. پاسارگاد، آرامگاه کوروش کبیر، بنیانگذار اولین امپراتوری ایران و فرمانروایی که در دوران زمامداری پادشاهی ایران رو به یکی از استثنایی ترین امپراتوری های تاریخ تبدیل کرد. 50 سال قبل یکی از بزرگترین جشن‌های تاریخ در این دو مکان برگزار شد. مراسمی که با هدف احیای هویت ملی ایرانیان سازماندهی شد، ده‌ها پادشاه، رئیس جمهور، نخست وزیر و نمایندگان کشورهای جهان رو برای ادای احترام به تاریخ کهن ایران به شیراز کشوند. اعلیحضرت همایون وارد محوطه تخت جمشید شد. این جشن‌ها که با نام رسمی 2500مین سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران به مدت 5 روز ادامه داشت، یکی از باشکوه‌ترین مراسمی بود که برای معرفی فرهنگ و تمدن ایران برگزار می‌شد. ضیافت رسمی شام در پیشگاه اعلیحضرت. در واقع شما امشب میزبانی هستید که تاریخ نام دارد. جمعه 23 مهر ماه، برنامه 4مین روز از جشن‌های 2500 ساله شاهنشاهی ایران، اجرای رژه پرشکوه نظامیان در تخت جمشید بود. ده‌ها خبرنگار و گروه فیلمبرداری در تخت جمشید برای پوشش زنده این مراسم حضور داشتند و نگاه‌ها متوجه 3500 سرباز ارتش شاهنشاهی بود که برای نمایش 2500 سال تاریخ نظامی ایران ماه‌ها تمریناتی فشرده رو پشت سر گذاشته بود. گوش به فرمان من، به جای خود خبر تماشاگران عزیز تلویزیون ملی ایران، من از تخت جمشید با شما صحبت می کنم. امروز ما در اینجا در برابر تختگاه شاهان بزرگ هخامنشی، در برابر باقی مانده یکی از بزرگترین تمدن‌های بشری که تاکنون بر روی صفحه زمین پدید آمده است، تاریخ ایران را مرور خواهیم کرد و از برابر چشمان حیرت زده ما، چشمانی که در آن بدون تردید برق شادمانی و غرور و افتخار خواهد درخشید، نگران رژه مردمان و نمایندگان ارتش‌های ایران در ادوار مختلف تاریخی خواهیم بود. در این لحظه که من با شما صحبت می کنم، محوطه جلوی پلکان‌های تخت جمشید برای برگزاری مراسم رژه آماده شده. شما بر روی صفحه تلویزیون گوینده تلویزیون MBC آمریکا را می‌بینید که مستقیما درباره مراسم امروز برای مردم آمریکا صحبت میکنه. خانم باربارا والترز، گوینده بنگاه سخن پراکنی ملی آمریکا NBC، از چند روز پیش به شیراز و تخت جمشید آمده تا به خصوص برای مراسم رژه امروز گزارشی تهیه کنه و برای مردم آمریکا پخش کنه. درباره میدان و ترتیب نشستن شاهنشاه آریامهر و اولیحضرت شهبانوی ایران، میهمانان عالی قدر و سایر میهمانان و شخصیت‌ها و قرار گرفتن گروه موزیک، خبرنگاران، خواهش میکنم همکارم فرهندوز برای شما توضیحی بده. تماشاگران عزیز تلویزیون ملی ایران، همانطور که همکار من ایرج گرگین به اطلاع شما رسوندن، ما امروز از تخت جمشید با شما صحبت میکنیم.
ما منتظر هستیم که با شکوه‌ترین و زیباترین مراسم تاریخی جهان را از تخت جمشید برای شما گزارش کنیم. در محوطه میدان تخت جمشید، پشت به تخت جمشید، جایگاه مخصوص اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و میهمانان عالیقدرشان که پادشاهان و رؤسای جمهور ممالک مختلف هستند قرار دارد. در دو طرف جایگاه مخصوص دو جایگاه دیگر قرار گرفته که در روی آنها نخست وزیر ایران، اعضای هیئت دولت و همچنین میهمانان اختصاصی و همراهان و میهمانان عالیقدر شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت شهبانوی ایران در روی اونها قرار گرفتند. در اطراف میدان تریبون‌های دیگری قرار گرفته که در روی این تریبون‌ها ایران شناسانی که برای شرکت در کنگره ایران شناسی به ایران آمده اند قرار دارند. همچنین میهمانانی که از شیراز و از تهران برای تماشای مراسم امروز به تخت جمشید آمده اند در روی این تریبون‌ها قرار گرفتند. در روی تریبون دیگری که تقریبا مقابل جایگاه مخصوص قرار داره، در حدود 600 نفر خبرنگار، عکاس و فیلمبردار از سراسر نقاط دنیا به ایران آمدند تا از این مراسم با شکوه و استثنایی گزارش‌های جالبی تهیه کنند و به ممالک خودشون به ارمغان ببرند. من تصور نمی‌کنم که نظیر مراسمی که ما امروز در اینجا شاهد اون خواهیم بود و شما هم خواهید دید تا کنون در هیچ کشور دیگری به این صورت تدارک دیده شده باشه و هیچ ملتی شاید تا به حال چنین با نظم و ترتیب ادوار مختلف تاریخی خودش رو به نمایش نگذاشته. بدون شک این برای میهمانان عالیقدر کشور ما مراسم بسیار جالبی خواهد بود و برای شما که بر صفحه تلویزیون این مراسم رو ملاحظه میکنید. آنچه که شما امروز در اینجا خواهید دید حاصل سالها و ماهها تلاش، تحقیق، کوشش گروهی از ایرانشناسان، ارتش شاهنشاهی و سازمان‌های ملی و دولتی است. بسیاری از سنگ‌نوشت‌ها، کتاب‌ها و مدارک تاریخی زیر و رو شد و مطالعه شد تا اینکه طرح‌ها و نمونه‌هایی برای پوشاک و سلاح‌ها و ساز و برگ سپاهیان ادوار مختلف تاریخ ایران آماده و تهیه شد. و اگر شما اونچه رو که نزدیکتر در مقابل چشمتون جریان داره و رخ میده، یعنی مردم رو و جنب و جوش رو فراموش کنید و فقط به این سربازان گارد جاوید و ستونهای تخت جمشید بنگرید، در خیال خودتون میتونید دوران با شکوه هخامنشی رو تا اونجا که تخیلتون اجازه میده زنده کنید. استفاده می‌کنم بفرمایید که افسران یه جوری بایستن که میدان به اطلاع تماشاگران عزیز تلویزیون ملی ایران باید برسونم که این مراسم توسط تلویزیون ملی ایران به طور رنگی برای بسیاری از کشورهای جهان پخش میشه و شما البته این مراسم رو در تلویزیون‌های خودتون معمولی و سیاه و سفید میبینید. تا اونجا که من اطلاع دارم علاوه بر آمریکا که شما لحظه پیش شاهد گویندگی باربارا والترز نماینده NBC بودید، برای آلمان، برای فرانسه و برای انگلستان این مراسم از طریق ماهواره مخابراتی به طریق رنگی پخش میشه. این صف خوانندگان سرود هاست که در این لحظه آماده میشند و دسته موزیک ادوار مختلف تاریخ رو خواهند نواخت. نکته جالب در این باره این هست که سازهایی که گروه موسیقی به کار بردند تمام هیچ کدام از سازهای دوره ما نیست. تماشاگران عزیز، من صدای آماده باش فرمانده میدان رو شنیدم. تصور میکنم که شاهنشاه آریامهر و اعلیحضرت شهبانوی ایران و میهمانان عالیقدر تا چند لحظه دیگر وارد میدان بشوند. خبر تماشاگران عزیز، 3 اتوبوس در این لحظه به جلوی محوطه آمد.
درهای اتوبوس ها باز شد و اجازه بدید ببینم شاید احتمالاً شاهنشاه آریامهر و عالیحضرت شهبانوی ایران به اتفاق میهمانان عالیقدرشون در همین اتوبوس ها هستند. من میهمانان رو از پشت شیشه اتوبوس میتونم ببینم، ولی تردید دارم که بله، شاهنشاه آریامهر قبل از همه از اولین اتوبوس پیاده شدند و بلافاصله حضرت هایله سلاسی رئیس جمهوری اتیوپی رو و سایر میهمانان ارجمند خودشون رو هدایت میکنند به طرف جایگاه‌های مخصوص. شاهنشاه در پای اتوبوس ایستادند و میهمانان از اتوبوس پیاده میشند. تماشاگران عزیز تلویزیون ملی ایران، به تدریج میهمانان عالی قدر اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران از اتومبیل هایی که حامل آنهاست پیاده می شوند و به سوی جایگاه های مخصوص پیش می روند. میهمانان عالی قدر شاهنشاه و شهبانوی ایران یک یک در محل های مخصوص خیش مستقر می شوند. صندلی های بسیار زیبای آبی رنگی در روی جایگاه مخصوص قرار داده شده که محل نشستن میهمانان عالی قدر اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیحضرت شهبانوی ایران است. همکنون اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر و علیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران به جایگاه مخصوص تشریف فرما شدند. علیحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران لباس سپیدی بر تن دارند و کلاه سپیدی نیز بر سر. اعلیحضرت همایونی و علیحضرت شهبانوی ایران در همین لحظه بر روی صندلی‌ها جلوس فرمودند. در میدان همه چیز آماده برای شروع مراسم است. شاهنشاه و شهبانوی ایران در حالی که در کنار اونها اعلیحضرت هایله سلاسی قرار گرفته و بالحضرت ها پشت سر اعلیحضرت این هستند، در وسط جایگاه نشستند و میهمانان عالی قدر در حالی که غالباً چادرهایی برای محافظت خودشون از پرتو سوزنده آفتاب بالای سر دارند، در انتظار شروع برنامه هستند. در کنار علیحضرت شهبانوی ایران حضرت نیکولای پادگورنی صدر هیئت رئیسه شورای عالی اتحاد جماهیر شوروی نشستند. تماشاگران عزیز، دو پیک حامل پیام ملت ایران برای شاهنشاه آریامهر در این لحظه به وسط میدان آمدند. یک پیک که شنل قرمزی بر دوش داره و شبیه چاپارهای دوره هخامنشی هست، یعنی لباس چاپارهای دوران هخامنشی رو به تن داره، پیام رو به پیشگاه شاهنشاه آریامهر تقدیم میکنه. آقای علم وزیر دربار شاهنشاهی پیام رو میگیرند که بر پوست آهو نوشته شده: به آقای شریف امامی رئیس مجلس سنا میدهند و آقای شریف امامی پیام ملت ایران را میخوانند. مجلسین سنا و شورای ملی ایران با این پیک خجسته پی سپاس و پیام ملت ایران را به فرزند برومند میهن و وارث و نگاهبان تاج و تخت باستانی ایران
که زندگانیش پاینده و خورشید اقبالش در افق کامیابی تابنده باد تقدیم می‌دارند. تماشاگران عزیز، پیام ملت ایران به پیشگاه شاهنشاه توسط آقای شریف امامی رئیس مجلس سنا خوانده شد. آقای معینیان رئیس دفتر مخصوص شاهنشاه آریامهر متن خطابه شاهنشاه را که لحظه دیگر قرائت خواهد شد به ایشان تقدیم می کند و شاهنشاه آریامهر در این روز بزرگ خطاب به ملت ایران و جهانیان سخن میگویند. در این روز بزرگ تاریخ ایران از تخت جمشید، زادگاه شاهنشاهی کهنسال ایرانی، در حضور سران عالی قدر کشورهای جهان که برای شرکت در بزرگداشت ملی ایران در اینجا گرد آمده اند، در حضور سایر میهمانان والا مقام استه دانش و فرهنگ جهان و مذاهب مختلف دنیا، در حضور فرستادگان شایسته مراکز خبری و مطبوعاتی عالم و در برابر مردم بیشماری که در این لحظه در سراسر ایران و در نقاط مختلف گیتی شاهد مراسم 2500مین سال بنیانگذاری شاهنشاهی ایران هستند، به نام شاهنشاه ایران، به تاریخ پر افتخار ایران و به ملت بزرگ و جاودانی ایران درود میفرستم. درود به کوروش بزرگ، بنیانگذار شاهنشاهی ایران و قهرمان جاویدان بشریت. درود به شاهنشاهان و پادشاهانی که در طول 25 قرن پرچم پر افتخار و ملیت ایرانی را افراشته نگاه داشتند. درود به همه سرداران و قهرمانان ایرانی که در کشاکش سهمگین ترین حوادث تاریخ مردانه از استقلال و شرافت میهن جاودانی خود دفاع کردند. درود به میلیون‌ها سرباز ایرانی و به دیگر جانبازان این سرزمین که در طول قرن‌های دراز جان خیش را فدا کردند تا ایران را زنده نگاه دارند. درود به همه سازندگان کاخ عظیم تمدن و فرهنگ ایرانی، به همه متفکران، به همه دانشمندان و دانش‌پژوهان، به همه نویسندگان و سخنوران، به همه هنرآفرینان ایران که در طول هزاران سال این سرزمین را به صورت کانون جاودان اندیشه و معنویت درآوردند و قسمتی از والاترین ارزش‌های فرهنگ و تمدن تاریخ جهان را به جامعه بشری ارمغان دادند. درود به همه خدمتگزاران گمنام این مرز و بوم که در طول 2500 سال با روح ملیت و با کوشش و تلاشی مداوم استمرار شگفت‌انگیز تاریخ و تمدن و فرهنگ ایران را باعث شدند و آن را به صورت یک عامل جاودان دوستی و تفاهم بشری زنده نگاه داشتند. در این روز تاریخی که ایران نو به زادگاه پرشکوه شاهنشاهی کهن خیش روی آورده است تا با 25 قرن تاریخ پر افتخار خود تجدید عهد کند، به عنوان شاهنشاه ایران تاریخ جهان را گواه می‌گیرم که ما وارثان این میراث کهن در تمام این دوران دراز
به رسالت معنوی خیش وفادار ماندیم و هرگز پیمانی را که 2500 سال پیش با تاریخ و با بشریت بستیم از یاد نبردیم. ما در طول قرون و اعصار فرهنگ خیش را پیام‌آور آرمان‌های عالی بشری و مبشر صلح و محبت و تفاهم قرار دادیم و همراه با این فرهنگ همه جا با خود پیام دوستی و آشنایی بردیم. تماشاگران عزیز، این بود سخنان شاهنشاه آریامهر در مراسم امروز. گروه نوازندگان تنبک و سازهای بادی همراه با سپاهیان قطعه ثنای شاه رو که اثر دهلوی است اجرا می‌کنند. تماشاگران عزیز، همکنون سرود جشن توسط سپاهیان انقلاب اجرا خواهد شد. تماشاگران عزیز تلویزیون ملی ایران، همونطور که ملاحظه کردید سرود جشن شاهنشاهی ایران توسط نمایندگان ادوار مختلف تاریخ ایران که لباسهای بسیار زیبا و باشکوهی دارند همراه با سپاهیان انقلاب که ثمره دوران پرشکوه پهلوی هستند خوانده شد. همکنون ارکستر از محوطه میدان خارج شد و موزیک آغاز کرد برای رژه. من از دور افرادی رو که قرار است رژه بروند میبینم که به سوی محوطه تخت جمشید و به سوی جایگاه سلطنتی در حال پیش آمدن هستند.
در داخل محوطه تخت جمشید پرچم‌های ایران بر فراز میله‌های بلندی قرار گرفته و با باد ملایمی که در تخت جمشید میوزه پرچم‌های ایران به اهتزاز درآمده. افراد گارد جاویدان همچنان در روی پله‌های تخت جمشید و در پای ستون‌های پرعظمت تخت جمشید قرار دارند. همکنون رهبر ارکستر موسیقی دوره هخامنشی رو راهنمایی میکنه و نمایندگان دوره هخامنشی تاریخ ایران به سوی جایگاه سلطنتی در حال پیش آمدن هستند. پیش این گروه از دور من 3 نفر رو میبینم که با لباسی از پوست یوز پلنگ به طرف ما پیش میاد. نفر وسط درفشدار اختر کاویان هست که مربوط به دوران پیش از تاریخ ایران است. شاهنشاه آریامهر، اولیا حضرت شهبانوی ایران و میهمانان عالی قدر تمام به سوی رژه روندگان متوجه هستند. هنوز رژه روندگان در حدود 500 متر با جایگاه مخصوص فاصله دارند. تماشاگران عزیز، رژه روندگان با عظمت و ابهت مخصوصی به پیش می آیند. همانطور که خدمت شما عرض کردم، در جلو 3 نفر با لباس یوز پلنگی حرکت می کنند که یکی از آنها درفشدار اختر کاویان است و با قدم‌های متین و مرتب به سوی جایگاه سلطنتی در پیش است. در پشت سر این 3 نفر یک عرابه 4 اسبه با 4 اسب سپید به سوی جایگاه در حرکت است که من بر بالای عرابه درفشدار درفش همای پیکر شاهنشاهی هخامنشی که همونطور که اطلاع دارید همای مرغ مقدس ایرانیان باستان بوده که در شاهنامه هم از آن صحبت شده است رو میبینم که بر بالای عرابه قرار داره. برای تماشاگران عزیز درباره سپاهیان دوران هخامنشی توضیحی می‌دهم. در دوره هخامنشی شاهنشاهان ایران به ارتش و کارهای ارتشی بسیار دلبسته بودند. سپاهیان همیشگی دوران هخامنشی شامل نیروی زمینی و نیروی دریایی بود و نیروی زمینی تشکیل می‌شد از رسته پیاده، سوار، ارباب سواران، مهندسان، نفت‌اندازان و کارگران. در پشت سر عرابه اول یا به عبارت صحیح‌تر عرابه اول درفشدار شاهین زرین در حال حرکت است. عرابه‌ای است با 4 اسب سپید و 4 سرباز هخامنشی که شاهین زرین را هم
اراده سوم اراده است که یک کماندار در آن نشسته، یک کماندار هخامنشی نشسته و دیگری پشت سر او ایستاده. در پشت سر اراده ها افسران پارسی دوره هخامنشیان حرکت می‌کنند. همکنون از مقابل جایگاه در حرکت هستند. لباس‌های بسیار زیبایی به تن دارند و سپرداران پارسی در پشت سر آنها. سپرهای نیز. این سربازان رو در نصر جاویدان می‌نامیدند، چون اگر کسی با مرگ یا بیماری از عرصه کارزار خارج می‌شد، یک سرباز زبده دیگه جای او رو می‌گرفت و به این ترتیب هرگز شماره اونها کاهش نمی‌یافت. سلاح نبرد این گروه که سبک اسلحه هستند، یک نیزه هست، سپرهای نیزی بوده شد و تیر و کمان. جوشنهایی غالباً به تن داشتند که بر آنها پولک‌های رنگین دوخته می‌شد. سربازان نیزه‌دار پارسی از برابر جایگاه گذشتند و همونطور که اشاره کردم سربازان دوران هخامنشی از قسمت‌های مختلف ایران زمین داشتند. نیزه‌داران مادی، خوزستانی و پارسی. همکنون یک گروه سواره از مقابل جایگاه در پیشاپیش این گروه یک افسر پارسی است که دست خود را به سوی آسمان بلند می‌سازد. سواران دوران هخامنشی هم به دو گروه سنگین اسلحه و سبک اسلحه بخش می‌شدند. اسلحه سواران در آغاز دوران هخامنشی با اسلحه پیاده‌ها تیر و کمان که تیر و کمان چند فرقی نداشت و فقط سواران گاهی با فلزی بر سر می‌نهادند و داشتنی با پولک‌های مانند مرزهای ماهی بر سر می‌کردند. این اراده ها که تعدادشون بسیار زیاد هست همکنون در حال عبور از مقابل جایگاه سلطنتی هستند. این اراده ها هر کدوم 4 اسب دارند و 2 سرباز هخامنشی در روی اراده قرار گرفتند. شاید لازم باشه در اینجا من اشاره کنم که در عصری که ایران چنین تمدنی داشت و مردمان ایران زمین دارای شاهنشاهی بزرگی بودند که از قلب اروپا تا دره نیل و صحاری آسیای مرکزی ادامه داشت، در سایر نقاط دنیا و از برچه منوال در آن روزگار اقوام سلت، اسپانیا و فرانسه امروزی را تصرف کردند. اقوامی بودند بدون تمدن و نیمه وحشی و اثری در اروپا از هیچ کدام از کشورهایی که اکنون ما آنها را به نام می‌شناسیم وجود نداشت. اروپا عرصه تاخت و تاز قبایل تئوتونیک بود. آلمان‌ها نژادهای نخستین آلمان‌ها در بالای رود راین ساکن شده بودند. امپراتوری آسور، بابل و لیدیه در این دوره سقوط کردند به دست شاهنشاهان هخامنشی و در همین زمان بود که در خاورمیانه بودا در هند و کنفوسیوس در چین آموزش فلسفه و اندیشه‌های خود را آغاز کردند. در همین لحظه برج متحرک دوران هخامنشیان که به وسیله گاوهایی کشیده میشه از مقابل جایگاه سلطنتی عبور میکنه. در دو طرف این گاوها در هر طرف 4 سرباز راه میرن و در پیشاپیش اونها 1 سرباز. در روی برج متحرک هم تعدادی سرباز ایستادند و بر بالای برج 1 سرباز پرچم قرمز رنگی رو در دست داره که حمل میشه. به قدری مراسم امروز با شکوه هست و زیبا و ما در پای ستونهای با عظمت تخت جمشید دوران گذشته ایران رو به یاد میاریم. الان من کشتی تریرم در دوران هخامنشیان رو میبینم که از مقابل جایگاه سلطنتی عبور میکنه. بسیار زیباست تماشاییان عزیز.
بر اساس نوشته‌های مورخان و ایرانشناسان، ایرانیان از زمانهای باستان با دریانوردی آشنایی داشتند. در زمان داریوش بزرگ 2 گروه دریایی برای بررسی در کرانه‌های دریای اژه به یونان و روم و از هند به دریای عمان و دریای سرخ و از راه نیل به دریای مغرب فرستاده شدند. کشتی‌های نیروی دریایی هخامنشی بر 3 گونه بوده است: کشتی‌های 3 رده پارویی یا تریرم که دارای 3 ردیف پاروزن بر بالای یکدیگر بوده و یک کشتی جنگی به شمار می‌رفت. کشتی‌های دیگر کشتی‌های دراز و جادار ویژه بردن اسب و سواران و همچنین کشتی‌های کوچکتر برای بردن خاربار و جنگ افزار بودند. اکنون یک کشتی دیگر از مقابل جایگاه سلطنتی عبور می‌کند. در پایین این کشتی‌ها بر روی پارچه‌هایی به صورت آب نقاشی شده و کشتی سوم هم همکنون به مقابل جایگاه رسید که یک کشتی بارکش بوده است. موزیک دوران هخامنشی همچنان ادامه دارد. کشتی رژه دوران هخامنشی تمام می شود، رژه با عظمت دوران هخامنشی، و ما در انتظار رژه دوران اشکانیان هستیم. همکنون از دور سوارانی رو می بینم که به سوی جایگاه نشستند. من را توضیح بدم که اشکانیان از 250 قبل از میلاد تا 224 میلادی در حدود 474 سال در ایران حکم روایی کردند. سوار نظام پارتی یا اشکانی در سراسر تاریخ ایران بی‌نظیر بوده و پارتی ها قومی بودند جنگجو و به خصوص سوار نظام پارتی همیشه رومی ها رو در عصر اشکانیان در کشاکش نبردهایی که ایرانیان داشتن پیوسته به ستون می آورده و معروف بوده که از عهده سواران پارتی هیچ سوار نظامی بر نمی‌آید. برابر ما نخستین گروه سوار نظام پارتی گذشتند. البته یک درفش اژدها هم در دست داشتند. بله، این نشان مخصوص دوران اشکانی است. من افسران جوشنپوش پارتی رو میبینم که با لباسهای بسیار زیبا، همچنین اسبهای اونها هم به طرز بسیار زیبایی تزیین شده و همکنون از مقابل جایگاه سلطنتی عبور میکنند. یک پرچم که در روی آن اسب سپید است، یک درفش اسب سپید رو حمل می‌کنند. اینها به اصطلاح سواران سنگین اسلحه پارتی و اشکانی هستند و شما می‌بینید که اسباشون تمام جوشن پوشیده و واقعاً هیبت عظیم و عجیبی دارند. کار سوار نظام پارتی این بود که پس از تیرباران کردن دشمن و آماده کردنش به جنگ عقب نشینی کردن، راه گریز در پیش می‌گرفتن و سپاه دشمن که تصور می‌کرد اونها رو شکست داده برمیگشته و ناگهان سوار نظام پارتی حمله مجدد رو آغاز می‌کرده و اونها رو از بین می‌برد. حالا نوبت رژه سپاهیان دوران درخشان ساسانی است. و موزیک در همین لحظه عوض میشه و موزیک دوران ساسانیان رو می‌نوازه. یک گروه پیاده ساسانیان حرکت میکنند. در جلوی اونها یک نفر که فرمانده کل هست سوار بر اسب به جلو میاد. پشت سر فرمانده کل یک نفر درفشدار درفش کاویانی در دوره ساسانیان هست که درفش کاویانی رو به جلو میاره. 2 نفر در کنارهای درفشدار درفش کاویان راه میرند و پشت سر اونها یک گروه پیاده. شاید بدونید که ساسانیان از سال 224 تا 652 میلادی در حدود 428 سال بر ایران شاهنشاهی کردند و دوران ساسانیان یکی از پرشکوه‌ترین دوره‌های تاریخ ایران هست به دلیل شکوفان شدن بی سابقه هنرها
در این زمان. دولت ساسانی هم مثل دولت هخامنشی به آموزش سپاهیگری به سربازان و سپاهیان اهمیت بسیار می‌داد. ساسانیان برای آموزش سپاهیان سوار آموزگاران ورزیده‌ای داشتند که آنها را برای تعلیم پایتخت و سراسر پادگان‌های خود می‌فرستادند. ایرانیان دوران ساسانی گروه سپاهیان را گند می‌نامیدند و سرکرده آنان را گند سالار و هر گندی به چندین واحد به نام درفش بخش می‌شد که هر یک درفشی با رنگ و پیکره ویژه‌ای داشتند که شما ملاحظه می‌کنید پرچمداران رو. گروهی که الان از مقابل جایگاه عبور میکنه در جلوشون یک نفر بر سوار بر اسب هست و میگذره و در پشت سر او یک نفر درفشدار درفش 4 زبانه هست. یک مورخ رومی درباره سواران ساسانی گفته که سواران نیزه‌دار ساسانی چنان استوار در خانه زین جا گرفته بودند که گویی آنان را با زنجیر به پشت اسب بستند. پشت سر آنان رده‌های تیراندازان کمان‌ها را در دست داشتند و هنگامی که تیرها از چله‌های کمان‌هایشان رها می‌شد تا دور جای مرگ می‌بارید. در همکنون درفشدار سرپرچم حلقه و خورشید از جلوی جایگاه عبور میکنه به همراه گروه سواره دیگری. موزیک ساسانیان در این لحظه قطع میشه و موزیک دوره صفاریان آغاز میشه. من باید به اطلاعتون برسونم که در دوران اشکانیان و ساسانیان اروپا و سراسر جهان دستخوش آشوب‌ها در هیچ کجای جهان به جز ایران و البته روم در آن عصر که در عصر اقتدارش بود، به جز این دو کشور در هیچ جای دنیا حکومت ثابت و مستحکمی وجود نداشت. در این دوره بود که قیام اسپارتاکوس رخ داد و 6000 برده توسط پومپی امپراتور روم قتل عام شدند و همچنین عصر ژولیوس سزار بود و عصر کالیگولا امپراتور سفاک روم. در اروپا در همین عصر بود که هون‌ها، واندال‌ها و گوت‌ها به امپراتوری روم هجوم بردند و گوت‌ها یک بار اروپا را تسخیر کردند و بار دیگر آتیلا. در عصر ساسانیان بود که شاپور اول پادشاه ساسانی والریان امپراتور روم را دستگیر کرد. و حالا درباره عصر صفاریان که از سال 867 تا 908 میلادی در ایران سلطنت کردند و شما می‌دانید که بین ساسانیان و صفاریان یک وقفه عظیم پیش آمد به خاطر هجوم اعراب به ایران و خطر این بود که ایرانیان یکسره تمام سنن، آداب و از جمله آداب سپاهیگری و ملیت خودشون را از دست بدن. صفاریان نخستین سلسله‌ای بودند که پس از هجوم اعراب پرچم ملیت ایرانی را سرافراز نگاه داشتند و یعقوب لیث پادشاه صفاری یکی از درخشانترین، برجسته ترین و دوست داشتنی ترین چهره های تمام تاریخ ایران به شمار میره. مردی بود که ایران رو میپرستید و با خلفای عرب پیکار کرد. در جلوی گروه صفاریان یک سوار به پیش میاد و در پشت سر او درفشداری که حامل درفش دوره صفاریان هست. پشت سر او گروه صفاریان به پیش میاد. اولین گروه پیاده نظام عصر صفاریان هستند که گرز بر دوش حمل می کنند و لباسهاشون بر دو گونه است. یک لباس آبی رنگ با کلاههایی به رنگ قرمز و آبی و در جلو گروه گرزدار لباسهای رنگین به تن دارند و کلاهی که گرداگرد اون عمامه‌ای هست. و حالا نوبت به سوار نظام صفاریان میرسه. درباره سپاهیان عصر صفاریان باید بگم که از 3 بخش پدید می آمدند. سرهنگان که از زرخریدهای آزاد شده بودند و هر کدام 1000 سوار را رهبری می کردند. موالیان که سربازان معمولی بودند و آزادگان که از دهقانان و نجیب زادگان تشکیل می شدند. در رسته سوار بیشتر 2 گروه سرهنگان و آزادگان عضویت داشتند که می توانستند برای خودشون اسب و سلاح و جنگ افزار کنند.
آخرین گروه سوار نظام دوران صفاری از برابر ما گذشت. همکنون رژه دوران دیلمیان آغاز خواهد شد. دیلمیان میدونید به خاطر علاقه‌ای که به خاندان علی داشتند رنگ سبز رو بسیار گرامی می‌داشتند و پرچمشون هم پرچم سبز رنگی بود و لباسشون هم سبز رنگ بود. دیلمیان از سال 935 تا 999 میلادی در ایران فرمانروایی کردند و چون سرزمینشون در پشت کوههای البرز و در کرانه‌های دریای مازندران بود، از زمانهای قدیم به دلاوری و جنگجویی نامدار بودند و در پناه جنگل‌ها و کوهستان‌های سرزمین خودشون از همیشه آزاد زیستند و کمتر زیر بار فرمانروایان می‌رفتند و به خصوص نبرد اونها با اعراب و مسلمانان بیش از 250 سال به طول انجامید و همیشه سهمگین ترین دشمن بیگانگان و اعراب به شمار رفتند. درفشداری در جلوی دیلمیان حرکت میکنه که درفش سبز رنگی رو که در روی اون الله نوشته شده در بالای اون حمل میکنه، سواری که همکنون از مقابل جایگاه سلطنتی عبور میکنه. دسته سوارکار دیگری در پشت سر او حرکت میکنه. سپاهیان دیلمی به دو گونه بودند که یکی سپاهیان ورزیده همیشگی بودند که دائم آموزش جنگی می‌دیدند و در برابر کار خودشون مزد می‌گرفتند، یعنی سپاهیان حرفه‌ای بودند، و دسته دوم سپاهیانی که به هنگام جنگ فقط به سپاهیان می‌پیوستند و با آنها پیکار می‌کردند. ارتش دیلمی مثل ارتش دوره سامانی و صفاری از دو دسته سوار و پیاده تشکیل می‌شد. سوار نظام بیشتر از گیلان و دیلمان و پیاده نظام از مردم غیر دیلم بودند. و البته باز هم باید توضیح بدم که بر سه گروه بودند: سپرکشان، زوبینداران و ریکاردداران. و حالا نوبت رسیده به رژه عصر صفویان. موزیک آهنگ عصر صفویان رو می‌نوازه. در جلو فرمانده کل دوران صفویان قرار داره که شلوار آبی رنگی به پا داره و کلاه سفیدی بر سر که در بالای کلاه پارچه‌ای با رنگ قرمز می‌گیره. درفشدار درفش شیر و خورشید دو زبانه دوران صفویان در پشت سر فرمانده کل راه میره و دو نفر دیگه در طرفین نشستن. دوران صفویان از 1051 تا 1732 میلادی به طول انجامید. پس از دوران ساسانیان، صفاریان، سامانیان، دیلمیان، تیره هایی که از نژاد ایرانیان نبودند مدتی به طور شمشیر و ایران فرمانروایی کردند و پس از 500 سال وقته یک خاندان ایرانی که از آذربایجان برخاسته بودند تاج و تخت شاهنشاهی ایران را به دست آوردند و دوران با عظمتی را در تاریخ ایران آغاز یافت. حالا رژه دوره افشاریان آغاز میشه. اینقدر این رژه با شکوه هست که من نمیتونم، واقعا قادر نیستم برای شما توصیف کنم. موزیک دوره افشاریان است. در جلو افسر دوران افشاریان پیش میره در حالی که تبرزینی بر دوش داره. شاهنشاهی افشاریان بر ایران از سال 1735 تا 1747 میلادی به طول سازمان ارتش نادرشاه با دوران صفوی فرق بسیاری نداشت، اما اونچه که در ارتش نادرشاه به خصوص وجود داشت نظم و انضباط شدیدی بود که در اواخر دوران صفوی از اون اثری به جا نمانید. درفشدار درفش شیر و خورشید با نوار قرمز در دوران افشاریان و درفشدار درفش رنگارنگ در دوران افشاریان ارتش ایران در دوران شاهنشاهی نادرشاه افشار از 4 دسته تشکیل می‌شد: سوارها، پیاده‌ها، چیها، زنبورکچی‌ها و مهندسان. البته پر ارج‌ترین رسته ارتش نادری سوار نظام نادری، سوار نظام معروف که از جنگجویان خراسانی، افغانی، ترکمن، بلوچ، ازبک، کرد و نقاط دیگر ایران تشکیل میشد. ایران سکشن. همکنون گروه سواران جوشنپوش از مقابل جایگاه سلطنتی عبور
و گروه شترسواران زنبورکچی در دوره افشاریان به پیش میاند و به مقابل جایگاه سلطنتی میرسند. در جلو یک نفر شترسوار هست، در پشت سر او شترسوار دیگری که درفشی در دست داره و در پشت سرش شترسواران دیگر. سلاح که در دست این می‌بینیم و از لوله‌های کوچکتر که بر روی شتر حمل می‌کرد. نکته دیگری که من باید اشاره کنم این است که نیروی دریایی ایران از مدت‌ها در دوران نادرشاه به خصوص و در دوره افشاریان بار دیگر زنده شد و حیات تازه. شما بر روی صفحه تلویزیون هنوز شاهد رژه سوارکاران دوران افشاری هستید لحظه پیش و این تصویر انبوه میهمانان عالی‌قدر رهبران کشورهای مختلف جهان هست که به برنامه امروز توجه دارند. و حالا از برابر ما گروه دوران قاجاریه می‌گذرد. افسران دوره عباس میرزا و درفش دوره عباس میرزا و سربازان دوره عباس میرزا، همچنین افسران ژاندارم در دوره قاجاریه، درفشدار درفش ژاندارم در دوره قاجاریه و ژاندارم ها در دوره قاجاریه و همچنین قزاقان که با لباسهای قرمزشون کاملا معلوم هستند و افسران بریگاد قزاق و درفشدار قزاق دوران قاجاریه از مقابل جایگاه سلطنتی عبور کردند. باید اشاره کنم که در دوران قاجاریه به خصوص در دورانی که همعصر با ناپلئون بود، دولت قاجار از فرانسه برای تجدید سازمان ارتش خودش کمک طلبید و به همین دلیل شما به هنگام رژه نمونه های از لباس های افسران فرانسوی رو در اون دوران دیدید. و حالا تاریخ ایران رو از دوران هخامنشیان تا پایان دوره قاجاریه مرور کردیم. منتظریم تا قسمت جالب دیگری از برنامه رو ببینیم و شاید به عبارتی جالبترین، یعنی رژه دوران پرافتخار پهلوی. حالا تصور میکنم از سه سوی محلی که ما قرار داریم سه گروه موزیک به سوی مرکز میدان در حرکت هستند. این سه دسته موزیک نیروی دریایی، دانشکده افسری و دانشکده افسری شهرخانه هستند. سه دسته موزیک از سه گوشه میدان وارد میدان شدند و آرایش جالبی به خود گرفتند. هر سه دسته همکنون در حال درجا زدن هستند. دسته موزیکی که در مقابل جایگاه قرار داشت به ترتیب داخل دسته های موزیک دیگر می شود. به این ترتیب رژه دوران پرشکوه پهلوی آغاز می گردد. من سربازان گارد جاویدان شاهنشاهی ایران رو می‌بینم که سوار بر اسب‌های خود به سوی جایگاه سلطنتی در حرکت هستند.
گارد جاویدان شاهنشاهی ایران با لباسهای بسیار زیبا و کلاههای براق از مقابل جایگاه سلطنتی عبور هوایی شاهنشاهی از جلوی جایگاه مخصوص رژه می‌رود. افسران و سربازان نیروی هوایی شاهنشاهی از جلوی جایگاه مخصوص رژه می‌روند. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر، اولیاحضرت شهبانوی ایران و تمام میهمانان عالیقدر اعلیحضرت همایونی و شهبانوی ایران به پا ایستادند. بر صفحه تلویزیون حیل سلسی و آقای پادگورنی را ملاحظه کردید که در طرفین شاهنامه از شهرهای ایران قرار داشتند و این گروهی از امیران کشورهای عرب ساحل خلیج فارس بودند و ریشه دختران نیروی هوایی خیلی منظم، خیلی قشنگ و مرتب و منطقه هوایی تسهیل نقطه از گرفته میشه تا از بالا شاهد عظمت بیشترین مراسم میشه. رژه افراد نیروی هوایی شاهنشاهی همچنان ادامه دارد. دریایی شاهنشاهی آماده نواختن موزیک برای رژه نیروی دریایی شاهنشاهی است. این دسته موزیک نیروی دریایی شاهنشاهی است که به نواختن آماده. برای بالاحضرت همایون ولایت بدون شک مراسم امروز مراسم بسیار بسیار جالب است. بالاحضرت به هنگام تحصیل با تاریخ ایران آشنا میشن و امروز فرصت یافتن که تاریخ ایران رو در برابر ببینن. رژه نیروی دریایی ایران آغاز میشه در حالی که یک افسر در جلو رژه میره و پشت سر نمایندگان نیروی دریایی ایران در حال رژه رفتن هستند. بسیار محکم و زیبا افراد نیروی دریایی شاهنشاهی ایران از مقابل جایگاه مخصوص عبور می‌فرمایند. اعلیحضرت همایون شاهنشاه آریامهر، اولیاحضرت فرح پهلوی شهبانوی ایران و تمام میهمانان عالیقدر به پا خواستند. وارثان همان نیروی دریایی هستند که شاهنشاهان بزرگ هخامنشی برای ایران به وجود آوردند و بنیان نهادند.
دسته موزیک به طرف مقابل، یعنی به طرف جایگاه مخصوص حرکت کرد. در این لحظه دسته موزیک مخصوص نیروی دریایی به طرف چپ پیچید و در حال خروج از میدان است. دسته موزیک دانشکده افسری جلو آمده و آماده است تا موزیک بنوازد. رژه با شکوه نظامیان در تخت جمشید تلاشی بود برای نمایش پیوستگی تاریخی ایران به رهبران کشورهای مختلف و ادای احترامی به ارتش‌های ادوار مختلف تاریخ ایران زمین. ارتش‌هایی که در طی قرن‌ها از تمامیت ارضی ایران دفاع کردند و تاریخ پر افتخار این سرزمین رو رقم زدند. اما این رژه بی سابقه که برای مردم بسیاری از کشورها به نمایش درآمد، پایان برنامه‌های روز 4 جشن‌ها نبود. غروب روز 23 مهر ماه و بعد از پایان رژه در تخت جمشید، مهمانی شام غیر رسمی تری در سالن ضیافت شهر چادری برگزار شد که در مقایسه با شام شب قبل کمتر در رسانه‌ها انعکاس پیدا کرد. ضیافت شام خصوصی، آخرین شب در تخت جمشید. یک پذیرایی ایرانی در محیطی سرشار از دوستی، تفاهم، پیوند. کمیته اجرایی جشن‌ها تصمیم گرفته بود تا در آخرین روز حضور مهمانان در تخت جمشید این بار با غذاهای ایرانی از مهمانان پذیرایی کنه و فرصتی برای تبلیغ غذای ملی ایران در بین نمایندگان دیگر ملل به وجود بیاره. در این مهمانی موسیقی و رقص ایرانی برای سرگرم کردن سران کشورها تدارک دیده شد و با انواع غذاهای ملی ایران از مهمانان پذیرایی شد. علی کبیری، سرآشپز مخصوص شاه، مسئولیت تهیه غذاهای مهمانی ایرانی رو بر عهده داشت. به گفته آشپزها، رهبران کشورهای میهمان خورشت فسنجان و آش انار رو بیشتر از دیگر غذاهای ایرانی پسندیدند. بعد از پایان روز 4 جشن‌های 2500 ساله به تدریج تعدادی از نمایندگان میهمان شیراز رو به مقصد کشورهای خودشون ترک کردند. با این حال 10 نفر از رهبران حاضر قرار بود تا به عنوان مهمانان ویژه شاه به تهران سفر کنند و در کنار پادشاه ایران در مراسم افتتاح چند پروژه ملی ماندگار رو حضور داشته باشند.